یکی از دغدغه‌های ذهنی که بچه‌هایی که میخوان برن 12 الان 11 الان میخوان برن 12 اینه که اگر من مدرسه برم منم میتونم قبولشم کنکور. من تو این ویدیو در موردش حرف میزنم و اگر تو هم جز این دسته هستی حتما تا انتها ویدیو رو ببین که این ویدیو هم آموزشیه هم جنبه انگیزشی طور داره. سلام، من محمد سعید اکبری هستم، دانشجوی داروسازی. قبل از هر چیزی من به صورت خیلی سریع بهتون بگم اگر از طریق اکسپلور اومدی حتما دکمه فالو رو بزن این بالاست و اگر از طریق یوتیوب داری میبینی حتما سابسکرایب رو بزن، یه زنگولم بغلش اگه رو آل بزنیم رو بلافاصله هر ویدیوی من بذارم نوتیفیکیشنش واسط میاد و تشریف میاری اولین نفر ویدیو رو میبینی. یکی از دغدغه‌های اصلی بچه های میرن مدرسه، یعنی که 11 من الان میخوام من 12 و فکر میکنن مدرسه وقتشون رو میگیره. اولا این اگه بخوام بازش کنم باید یه حداقل نیم ساعتی بخوام در مورد صحبت کنم، ولی اگه بخوام خیلی چکیده و خلاصه و کامل براتون صحبت کنم اینی که کاملا بستگی به محیط شما و مدرسه شما داره. این که شما دارین میگین که من برم مدرسه احتمال قبولیم هست یا نه کاملا بستگی به محیطی که دارین زندگی میکنین و مدرسه که دارین. مثلا من شاگرد داشتم، طرف علامه حلیه تهران داره درس میخونه، خب چرا نباید بهش بگم برو نرو مدرسه؟ بهترین معلمای ایران رو داره، میدونی چی میگم؟ بهترین آزمون تو مدرسه‌اش داره مثلا حضور برگزار میشه. جو رقابت و مدرسه این جو رقابتی خیلی مثبتیه. همکلاسیای زرنگ مثلا هر سال حداقل 70% اون بچه‌ها قبول میشن، 70-80% اون بچه‌ها قبول میشن و چرا نباید بهش بگم نرو مدرسه؟ ولی در این حال یه شخصیت دیگه هم هست توی یک مدرسه ای داره درس میخونه که اصلا هیچی به فکر کنکور نیست، هیچی به فکر موفقیت نیست و همه سعی میکنن که مثلا پسرها مثلا سری درسشون تمام بشه برن سربازی، دخترها یه رشته عادی درس بخونن یا پسرهاشون همینجور برن مثلا یک رشته ای که بدون کنکور اصلا براشون مهم نیست. میدونی این جوش سمیه مسمومه. این یه مورد. این که معلمایی که دارن معلمایی که خیلی در سطح کتاب درسی تدریس میکنن، خیلیاشون هم وایس هایی که از 2 گذشته ریکورد کردن اوایل کرونا دارن بازم فوروارد میکنن، مثلا بر فرض مثال ریاضی رو داره با وایس درس میده، مگه میشه؟ ببین به اینجور کسایی میگم که سعی کنید وقتی از 11 ها میخواید برید 12 ها با مدرسه صحبت کنید یا نیاین مدرسه یا کلا پروندهتون جمع کنید برای مدرسه غیر انتفاعی که اونم باش صحبت کنید که نیاین مدرسه و یا به یه سری بهونه ها نرید مدرسه. ولی خب گوش بدید، شما باید در یک جو کاملا رقابتی کنکوری قرار بگیرین اگر میخواین همچین جوی رو بذارین کنار. ببینید سال کنکور سال یه شب درس خوندن، 2 درس خوندن، 3 درس خوندن بعد بریم امتحان بدیم مثل مدرسه نیست. تو باید 1 درس بخونی و قرار گرفتن تو یک جو درسی خیلی کمک کننده است. حواستون به این قضیه باشه. ببینید بحث خیلی طولانیه، کاملا شخصی هم هست و باید در مورد هر کسی بشینیم صحبت کنیم و یه سری سوالا رو بپرسیم، ولی اگه بخوام به صورت کلی صحبت کنم، من 2 مثال از کسی که مدرسه باید بره و کسی که نباید مدرسه بره من صحبت کردم. حالا خودت بشین با خانواده و منطق خودت. همیشه من میگم که شما بهترین افرادی هستین که خودتون رو میشناسین. بشین خودتون صحبت کنین و یه نکته اینو بگم بهتون. مدرسه نرفتن خیلی شما رو از درس دور می‌کنه. یعنی من سابقه داشتم، من شاگرد دیدم که مدرسه نرفته به بهانه این که درس بخونه، درسم خونده ولی بگیر نگیر. یعنی اینکه بگیر نگیر درس خونده و همه درس کنکور رو ولش کن، درس مدرسه اش هم تجدید شده. پس حواستون به این قضیه باشه. من کامل در موردش حالا مثالایی زدم، ولی کامل این بحث یه خیلی خیلی تخصصی و با شخصی صحبت بشه. امیدوارم که ویدیو به دردتون خورده باشه. بازم اگه سوالی دارین داخل کامنت ها بپرسین، حتما اونا رو جواب میدم و همین، دوستتون دارم خیلی زیاد. اگر سوالی دارین که من در موردش باید ویدیو درست کنم تو کامنت ها بگین. فعلا.